مظفر نیو میرزا گوش کن میرزا و یک وظیفه میدیم پسرم آن را اجرا میکنی وگرنه پدر و مادرم را میکشم دیدی اولتون را نابود میکنم فهمیدی؟ کاری باید میکنم کماندو. نه حاضر دویده به دهه آبی کلان میروی از بنگاه تیبی دکتر را یافته میگویی که پدرم بیمار است در حال مرگ است و زود دکتر را گرفته به اینجا میاری فهمه به اینجا گرفته میاری خوب شد از کماندون. خب به دکتر در اینجا بودنی مرا نمیگویی اگر گویی که سینان در خانه امان است ولت را نابود میکنم فهمیدی نابود میکنم مرا فهمیدی نمیگویم کماندون. آفرین به تو آفرین میرزا کنی رو زود رو زودتر با کدام راه آمدنی کریم رو میدونم او همه وقت با روی ده قزل کیا میآید خوش باشه یولماس در نزدی مرال پاسبان گذاشته ها دمیر همونجاست بیاد رفتیم زود باشید خب بایدش رفتیم سلاحتان آقای دکتر طاهر میدانم که نمیخواهی لیکن به سلاح نمیشود بیاد رفتیم داروها رو به سینان نمیدهیم کنیست ایسته نپرونید چی میکشانی؟ دارو به دهه آبی کلا میروی؟ بله به همانجا آدمی که سینان گفته بود همین است پسر رو با ما میروی من چی گناه کردم؟ راگا زودتر زود باش پسر را با او گپ زدید خلا جان؟ نه دخترم برات نیست یلماس فوز فامید همه‌شون برای آوردن داروها رفتند من اکنون چیکار میکنم؟ دیلا این طرف نکن و خیر خودت رو عذاب نده بگذار فهمد بچی دنیا به آخر نمیرسد اینطور نگویید خلا جان من دیگر برویش نگاه کردن نمیتوانم آقای دکتر در کجاین؟ با آقای دکتر چیکار داری؟ چرا گریه میکنی پسرم بیماری؟ نه پدرم بیمار است اگر آقای دکتر نروند او میمیرد شاید گریه نکن خونه اتون در کجاست؟ خونه همون در نزدیکی دهه دمیرکتی است که برگشتن آقای طاهر معلوم نیست من خودم میروم وقتی که آقای طاهر برگشتن به آنجا فرستید سبب است رفتیم زودتر ایتین زودتر آماده است سینا نه اوزون زن رو با بیرون برار اجازه سینا بیرون برا در اینجا خواب کن در دلش بمباز در اینجا خواب کن احمق خواهش میکنم سینان من زن و فرزند دارم رحم کن یا خواب میکنی یا جسدت را با بالایش میگذارم دکتر بلید دکتر رزیل بیا زودتر راگر زودتر
ایستید. سلاحتان را پرداخته تسلیم شوید. نپرونید. نترس، من دکتر دههای آبی کلانم. بیا رفتیم. آقای دکتر، آقای دکتر، چی شد؟ چی شد الدو؟ چی واقعه؟ با من بیاید آقای دکتر، با من بیاید. بخیر است. رفتیم. راه گردید. زودتر. نگاه کنید. اینها ورقه های انتخاباتی کدام دهه باشد؟ حتما از دهه گرد و اطراف است. بینید در انتخابات چطور رواج جمع کردند. رفتیم. سلاح رو در همینجا پنهان میکنم، چون که من هم محافظم. حتی پدرم خبردار نمیشوند. اما منو کذبانی قهرمو میگویند. اینجا میگذارم. ای اینها چی باشنده؟ کزبان در کجایی؟ کزبان آمدم. اینها چیان پدر؟ تو اینها رو از کجا یافتی؟ بامده؟ یعنی رئیسیتان هم با هیلم نیرنگ بوده است؟ خاموشیتون بامده گفتم. و من گوش کنید پدر، اگر یک باری دیگر یکم کاری خطایتون رو بینم، اگر زنیت هم کشت هم، مرد با آقای دکتر میگویم. با دکتر میگفته است دختری بیاقب اقرام به کسی خواهی گفتن گیر. همین که دختر رو از جایش به جا کرد، هر دیشون هم پاره پاره میشوند سینم. اکنون آمدن دکتر رو انتظار میشه میتین. باز چقدر راه مونده است؟ قریب رسیدیم اپا. میویان سینو یک طرفی. خونتون همین است؟ بله اپا، همین است. بلا زند دکتر در کجا باشد؟ و جای دختر هم شیره اومده. حاضر دیوانم میشم میتین. مادر، پدر، پدر، اماک خدا شفا دهد. چه شکایت دارید؟ بیاید در آنجا گذارید. در اینجا. در بالایش گذار. یگان نخشی روی نداد پسرم؟ نه مادر جان، داروها رو گرفته آمده. خدا را شکر، بیماران صحت می شود. دلا در کجاست؟ خوب کردی که به یادم آوردی پسرم. یک کس بیمار شده از آنجا رفت. تو هم رفت. به فکرم بیماریش وزنین است.
چه گفتنتون رو نفهمیدم. مادر شما رو کی بست؟ باز کی نشد؟ یعنی مرگ نصیب تو بوده است. جیره دارو همشیره را گیر تا برید او را از اینجا برید. سرده برا مادر رو برا سرده خاموش از من چی میخوای؟ خاموش از فایده نیست اجازت ده رو پرونا. مگر این طور می شود ایتین دکتر برای همشیره می آید بر او را زن زودتر زینان زن و فرزانش رو رها کرده خودش را چی؟ شده است. در بالای بمب است. بگذار ایستاد ایتین خودش کوشش نمودن نجات می یابد. راه گرد زودتر باش زود باشد می رویم. رابط از اینجا زودتر رابط من خودم رو نجات میدم. رابط زودتر مادر جون پدر تو خوب هستی؟ خوبم نترس همینجا انتظار شو همینجا ایست. خیلی کوشش نکن دکتر. به من گوش کن. سلاح دارم با تو دام گذاشته بودند لیکن بعدم همشیره افتاد. از تو یک خواهش دارم. این کودک پسر من نیست. 5 سال قبل هنگامی از سلاح دارم رو ریختن او را از کوه یافتم. وقتی دیدم که خودش تنهاست به صاحب نماند بوده او را گرفته به خانه آوردم. تو ماری در گردنم بوده یگانه نشانه است که از کودک مانده است. اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. پدر سینان برای کارهای کرده جواب میدی؟ گذر راگرد با من گوش کن. این را گرفته به دکتر بر را زود باش. تا آمدن دکتر همینجا مهمان میشوی همشیره. از ما چی میخواهی؟ دستان چرکینت را از تنم گیر. به خدا راست میگوی همشیره. در کو آب نداریم که
دستانم را شویم. کن اینجا بیا شیره. کلان کف شده ای، رویت هم زیباتر شده است. خیز با دختر بازی کرده نیست. کارهایمان زیاد است سینام. خب خوش رو یکم. خدایا با من کمک کن، مرا از این ها نجات ده. دختران نزدکت پاسبانی کن، در را بخم کن. بیتوات سینام. چی شد؟ خوش رو یکم میگویی یا اینکه به هم شیره عاشق شده ای؟ رشم میکنی ایتین؟ در پیش چشمی آدمانمون چی کار میکنی سینام؟ سینام! سینام! دون میزنی و شما چه شد؟ چه حوال است؟ داره ها را گرفته می اومدیم، لیکن دکتر و محافظان و ما هجوم کرده. آنها را با درون دراره. برید من نزد دکتر برید. برید این بهونرها را برید. کماند دکتر، کماند. بیا مرا، مادرت تو را دیدن میخواهد. دخترم اومدی ها؟ میدونستم نبیره هایم هم می آید، لیکن تو با نیتی بد آمدی. من تو را دیگر خیلی انتظار بودم، تو باشی سلاح به دست آمدی. مرام سلاحت را یک سو گذاشته به خانه نزد مادرت برگرد. ما به تو کمک میکنیم، دولت هم تو را عفو میکند. دیگر خطاهای کردت را تکرار نکن. سربازان شوهر و فرزندانم را کشتم، از آنها انتقام میگیرم. باور نمیکنم این کاری سربازان نیست. نبیره های من نمردند، روزی البته به نزدم برمیگردند، لیکن تشکیلاتی گفتند بعدی همان هجوم کرد، خیش نزدیکانمان را هلاک نمود، خورد و کلان نگفته همه‌شان را به قتل رساند. این کارشون خطاست، اما به این نه تشکیلات بلکه سینان گناهکار. یک قمانده کاری خطا کرد گفته از دعوایم دست نمیکشم. طاهر چی شد پسرم؟ تشکیلات با من دام گذاشتن. چی؟ لیکن بدام دلا چی؟ دلا گفتی؟ آخ بر سرم، تو چی ها میگویی پسرم؟ آقای دکتر یک سلاح دار رو دستگیر کردیم، رفتیم. من تنها میانه روم. آنها چی میخواهند طاهر؟ به عوض دل مرا میخواهد. اگر تو بگو در قرارگاه بودی ما را نشوم، سینان دل را به قتل میرسد. این شما چه کار میکنید؟ یولو صبر کن. رفته با سینان گوی که به دل نرسد. من میروم. چی کار میکنیم طاهر؟ نمیدانم یولماس، نمیدانم. تو چی نام داری؟ مظفر. مرال با کجا می روی دخترم؟ مرال نرا دخترم. چی را این دیزانیم؟ بیاید رفته به قرارگاهشان رجوع بکنیم. سینان تیاری خوب دیده ما را انتظار است. ولی همین طور است. با این قدر آدم با اونجا رویم بدان میافتیم. آدمانی امکم نیست با ما میروند. بسنده نیست فواد.
باید صفمان از این هم زیاد باشد که به سینان مقاومت کرده توانیم. از کجا آدم میابیم طاهیر؟ از دهه‌های همسایه کمک میخواهیم. مبادا تا آمدنی آنها مزارم شو. هدف سینان منم. بدی را ضرر نمیرساند. راگرد زر با دکتر کمک میکنی. پاسبان ها مزی در میستن. تو باشی از او چشم نکن. مایلش خواطر نشم. تو دکتری؟ بله. نامت سلیمه؟ تو از کجا میدونید؟ آقای طاهر در بارت نقل کرده بودند و او و زینب برای گریختنشان کمک کرده بودی. از یک کلمه دیگه شنوم. به همه دهه‌های همسایه روید. برای رئیسان دهه‌ها گفتگو کنید. با آنها فهمونید الدا. شما خواطر نشوید آقای دکتر. ان شاء الله آدمان زیادی را با خود میاریم. ان شاء الله. خیر روید. صبر میکنیم و بازگشتشان را انتظار میشویم. انشالله میآیند. بیهوده کوشش نکن دکتر. آنها از تشکیلات میترسند. هیچ کس نمیآید. رئیس تو چیا میگویی؟ بخیر باشد. پسرم چی شد مادر جون؟ مرا گریخت. احوال خانم بیاز بد شد. رفتیم. سینان به همه ظلم میکند. آدمانی بیگناه رو به قتل میرساند. این کار سینان نابخشیدنی است. خرد و کلان نگفته همه رو نابود کرد. سینان دشمنی خلقی ماست. به دهه کرلی هجوم کرده همه رو از ده راند. برای دزدیدن داروها به دهه آبی کلان آدم فرستاد. اگر آن داروها به آنجا نرسند بیماران هلاک میشوند. آدمانی چون سینان به تشکیلات داغ میآورند. هم به ما و هم به دعوایمان داغ میآورند. نقص کردی که به من خبر دادی. سینان جنایتی بزرگ کرده است. تشکیلات جزایش را خواهد داد. سلامت باشد قماندان. تو اکنون به قرارگاه برگرد. سینان مرا میکشد. خواطر نشو، من با تویم. سینان هیچ کار کرده نمیتواند. رو نترس. خوب شد است قماندان. آدمانی چون سینان باید جزایشان رو بینند. تو را تبریک میکنم سینان. وظیفت را خوب انجام دادی. این کارت بی مکافات نمیماند. گوش کن. یکی از آدمانت با نام مرل جاسوس است. حالا به نزدت میرود. حتما جزایش را ده. پروا نکنید قماندان، جزایش را میدهم. آن دکتر را باشد مرده فکر کنید. تشکر قماندان. این مگس ها بیزار کردن. اوزون با آدمان در کجا ایستادنشان را فهماندی؟ نه کنی رفته جایتان را اشغال کنید. اکتین لبای سینان. تیردان ها و دیگر یراق ها را هم برارید. به چشم سینان. بله بیا دکتر بیا. آن محافظان ابلهت را هم گرفته بیار. همتان را همینجا نابود میکنم. گوش کن طاهر، هیچ کس نمی آید. بیهوده در اینجا وقتمان را صرف میکنیم. با این قدر آدم هیچ کار کردن نمیتوانیم. انتظار میشویم. پسرم برگشت. دخترم برگشت. نبیره هایم برگشتند. برمیگردند. همه‌شون برمیگردند. این کودک کیست پسرم؟ در باره دیلو گپ زده فراموش کردم که پرسم. پدر و مادرش را سینان بامبه گذاشته ترکاند. پدرش پیش از جان دادن وصیت نمود که او را تنها نگذارم. اکنون چی کار میکنیم پسرم؟ تا یافت شدن عائله‌اش با ما میماند. یعنی چی خیل؟
او پیش از مردن گفت که کودک رو 5 سال قبل از کوه یافته است. کودک آن وقت 2 ساله بوده است. خدایا توبه، تقدیرش به تو مانند بوده است. پدر و مادرش را چطور بیابی؟ او در گردنش توماری داشته است. تو چی گفتی پسرم؟ کنی آن رو به من بیار. ای باد پسرم، پسر جانم، ای بادم، ای باد، ای باد. نبیره جان شیرینم، میدونستم که روزی برنگردی. خدا رو بیل پسرم. انا دیدی برگشت. دخترم هم برنگردد دختر، یا هم برنگردد انشالله. انشالله. طاهر ما میرویم، دیگر انتظار نمیشویم. نبیره جان شیرینم. یلماز کمی دیگر صبر کن، باوری دارم که میآیم. حق بودید آقای دکتر. تشکیلات ما رو فریب میداده است. منو ببخشید مادر جان. دخترم، یعنی تو هم برگشتی؟ مثل ایباد تو هم برگشتی؟ شما چی گفتید مادر جان؟ ایباد برگشت دخترم. ببین ایباد جانم. آقای حامی، خدا به شما عقل داده است. من به شما گفته بودم که رئیسان دهه ها به گفت دختر گوش نمیکنند. چرا دیده و دانسته سرشون رو در بلا گذارند؟ کی میآید نمیآید؟ آقای طاهر، آقای طاهر. چی شد پسرم؟ او در بران است نرو. آقای طاهر میآیند. این آدماری خودمون. الدو چی شد؟ افسوس آقای دکتر، تنها یک چند نفر، آن هم از دهه گذشته، دیگران نخواستند. من به تو گفته بودم که دکتر، رئیسان دهه ها به گفت یک دکتر گوش نمیکنند. میکنن رئیس، یک روز نه یک روز با ما باور میکنن. عینی حال آنها حق است البته، لیکن وقتی که آنها مبارزه بردن ما را دیدن، همهشون با ما همراه میشوند. اکنون چیکار میکنیم طاهر؟ حالا هم انتظار میشویم؟ انتظار نمیشوید. من به شما کمک میکنم. در پس قرارگاه یک راه بینایی هست. از آنجا در آمده انبارشان رو میترک کنیم. شما رو اما مهم نیست. راست میگویی، آماده شوید. دخترم تو چی ها میگویی؟ شما دیوانه شدید مگر؟ دیوانه شده؟ سلاحم رو میدهید؟ گیر پسرم. انشاءالله دوستی من تو تریابم نمیکند. اینا شوخی فهمیدند و سوی مرگ میروند، خبر ندارند. ای چند بود؟ 8 2 1
کار کرد نیستو نابود میشوید. بردارید تلفنتان رو جناب سبا، زودتر بردارید داخله. این جنابی سبا در خونهش نمیشنه، یک دم در خانه داشتینه داخل. چی کار میکنم من اکنون؟ چی کار میکنم؟ خداوندا به آنها مدد کن. دیدی تیاری میبینند. آدمانی شما رو انتظارند. طاهر برای تو میآید. آقای طاهر، اکم، آقای فؤاد همشون میآیند. این طور باشد همشون میمیرند. ای خدا جان، کاش نآیند. چخیلی گفتم در پس قرارگاه یک راه پنهانی است. از آنجا به قرارگاه در اومده انبارشون رو میتر کنیم. دقت همه به اونجا جلب میشود. اما اونو بخش مدیلا رو میگریزند. آقای دکتر، از روی نقشه مرال کار میکنیم. طاهر، چطور به این دختر باور میکنی؟ مبادا سینان با ما دام گذاشته. نباید، لیکن باز هم بادی خط بودن لازم. چاره دیگر نداریم. یک گلوچ کرده به اونجا درایم، یگان تش را زنده نمیمونم. انتقام دخترم را از آنها بگیرم. این طور نگویید. ما اینجا برای انتقام نآمدیم. با آدمانی که تسلیم شده سلاحاشون را میگذارند ضرر نمیرسانیم، زیرا آنها نیز جوانان فریب خورده این وطنند. من مرال را گرفته همراه یک گروه به قرارگاه می‌درایم. هر دوی شما دیگران را گرفته قرارگاه را احاطه کنید. هنگامی با سلاحداران زد و خور کردن شما من دیلا را میگریزانم. آقای حامد، بیایید رفته آن طرف نظر میگذارانیم. رفتیم کارچی. از دکتر یگان خبری نیست. تو فقط دکتر رو فکر میکنی. با علمت خواهین چی کار میکنی؟ چاره اون به ناموس را بعد میبینیم. اول دکتر رو نابود کنیم. همه در جایهایش. بله، همه در جایهایشون آمادند و دکتر رو انتظارند. همین که آمده رو نیست میکنه. شده تیم فهمه. رفتیم. آیسته آیسته. هیچ کس نیست. قرارگاه خالی می نماید. معلوم که به ما دام گذاشتند، چون که همه در جایش. با عملیات شروع میکنیم. درکشی کلان میشود. برای همین نغز کس پینه‌ها شوید. شما همینجا ایستاده ما را حمایه کنید. بله جوان دکتر. خوش رو یکم. آن دکتری مشهورت حالا هم نامد کو. کرد هم نیست.
با من گوش کن. گمان نکن که وقتی که دکتر آید را رها میکنم تو همچنین این تشکیلات میشوی. با من نرس. نترس، به تو نمیرسم. اما دکتر را کشته بعد آن برادری بیناموست را میآویزم. بیناموس خودت هستی؟ بیناموس را میکشم. سرت را زن چطور میکنم؟ سینون انبار رفتیم. همه سلاحش را گیرم. زودتر باشه. زودتر باشه. رئیس طرف. هرانت سینون نیستش. هرانت پایدان را. هرانت سینون چی کار کنه؟ همه جایش را گیرم. ایکن بیا اینجا بیا. ایکن اینجا بدن درا. دیلو آقای طاهر. دیلو زود. فواد. آقای طاهر. آقای طاهر. شما گریزید. من شما رو حمایه میکنم. زود باشه. رفتیم. زودتر. گریزید. زودتر گریزید. من شما رو محافظت میکنم. گریزید. آقای طاهر. آقای طاهر. اینو در اینجا رو دیگه نگذاره. هرانه طاقت کنه برام. گریزید آقای دکتر. احتیاط کنه. گریزید. ایست طاهر. سلام بگذارم. سلاحت را برتو. آنها کجا شدن آقای فواد؟ آنها از پس همون آماده ایستاده بودند. باید با آقای طاهر کمک کنیم. ایست دیلو. سلیما سلاحات را پرتو. سلیما تو برای تبابت آدمان خوانده این نه اینکه برای کشتن. باری اول به تو باور کرده بودم. برای گریختنت کمک کردم. نمیدونستم که فرمانی قتلت برآمده است. اما اکنون میدونم. تو رو به سینان میسپارم. آقای طاهر در کجایی؟ دیلو تو به نزدی الدو برگرد. باید آقای طاهر را یابه. من او را میابم. تو به نزدی بچه ها برگرد. نیست دیلو رفت. زودتر رفت دیلو. کنی راه گرد. سلیما این جنگ برادر کش جنگ بیمانی است. تو چی کار کردنت رو نمیدونی. با کی خدمت کردنت رو هم تا حال نفهمیده ای. بس کن بیتار گرد نزن. با کی خدمت کردنم رو نمیدونم. کنی راه گرد.
راهگر گفتم راهگر سلیمه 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 تو چی کار کردی فا؟ آخر تو را پراندن میخواست طاهر مرال در کجاست؟ او را زخمی کردن نه در آنجا رفتیم خیز سینان از دیدار تو خیلی خرسان میشود. طاهر یلماز در کجایی؟ یلماز در کجایی؟ راگا زودتر دیلا در کجاست پسرم؟ یا اینکه متاسفانه او را رها کردن نتوانستیم مادر جان در دست سینان ما مادر جان به شما چی شد؟ مادر جان خیلی قربان تو شوم. اپا جون به خود بیایید آرام شوید. خیزید به درون دارید. دخترتون برگشتن سیاحت میشود. بیایید به درون دارید. خیزید التماس مادر را نجات دهید آقای دکتر. آخر من نه مادر خدا را یافتم. گریه نکنیم گریه نکن انشالله مادر صحت میشود. تو تنها دعا کن فهمو فقط دعا کن. زیغ نشو پسرم گریه نکن. سینان وقتهای آخر رفتارت به ما اونقدر معقول نیست. با تو چی شد؟ آخر در همه جا تو را پلنگ کوسار میگفتند. چه خیر شد که قرارگاهی تو را تارو مار کردند؟ کمش مانده است قماندان. باز همش مثل پیشتره میگردد. اگر آن دختر را از بین بردارم در منطقه دیگر کسی به من زید نمیبراید. زودتر سینان هرچه زودتر این کار را حل کن. ستارت خاموش شده ایستاده است. خیر میلش پیشوایمان می آید. باید او را خوب پیشواز گیریم. باید او را چنان پیشواز گیریم که به شأن و شرف مبارکشان ارزنده باشد. برای همین یک دختر لازم. یگان دختر زیبا و موافق. باید به طبع پیشوایمان موافق آید. زود پیدا کنید. البته قماندان خوب شده است. آخر جانمان فدای پیشوایمان. همینطور نه؟ یگان امر دیگری نیست؟ نیست رو. دکتر باز مرا شرمنده کردی. چرا غیبت میکنی ایتن؟ به اینجا بیا. ایتن در بین دختران گروه همان یگان دختری خوشروی هست. باور کن در اینجا یگان دختری زیبای ارزنده ای نیست. چی کار میکنی سینان؟ وای میدونی قماندان خواهش کرد. به فکرم برای پیشوایمان دختر را برای پیشوایمان بخشیدن میخواهد. وای میدونی چرا اینقدر سوال میدی؟ خودت اون طرفش رو میدانی.
وای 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 وای. بیا کرا میبینم باور کن ما را ترک کرده ای گفته خیلی زیغ شدم. بله زیغ شدم. چی شد؟ کنی او را گرفته به نقطه تیبی برید؟ گیر سلا را گیر. بیا برای چیکم. البته مثل آهو برای. بیا آلیهای من. بیا ایتن بیا یافتیم دختر را یافتیم ایتن. برای پیشوایمون خیلی موافق است. شما چی ها میگوید؟ مرا سر کنی ایستا تو را با پیشوایمون میبخشیم. مال او میشوی ها؟ آلیهای ما میشوی. مرا سر دهید. التماس سر دهید. نادانه که من التماس نکن. این قرار ماست. با دکتر چی میگوییم؟ دکتر از کجا میفهمد که همشیره در دست ما نیست؟ البته بداممان میافتد. ایتین کنی راه گرد. بیا ناز نکن. کنی یک طرف بیست حیوان. جراحی کردن لازم. باید یک نفرتان با من کمک کند. من کمک میکنم. شما در بیرون انتظار شوید. این رو دار. مایلش. معلومیش کم بود که باز دکتر شد. چی میگویی خیزبان؟ پدر دکتر و محافظون به دهه برگشتند. چی؟ برگشتند؟ زخمی ها زیادند؟ ها مرا گفتن این دختر بود کو او را زخمی کردند. باز یک دختر سلاحدار بود کو انا همون دختر رو. بیا بس کن. انا همون دختر رو پدر سلاحدار. دیلار رو نجات داده توانستن؟ نه یارو خلاص کردن توانستن. من گفته بودم که نمیتوانید اما کسی به من گوش نکرد. کنی در رو زود محکم کنو از پس من گو. رفته اومدم پدر اومدم. مرحمت قماندان مرحمت. قماندان انا همین دختر کنی خیز با پیشوای ما لایق نباشد هم یک بلا میکنیم. این دختر میشود. او را آماده کنید. خوب شده از قماندان با چشم. ایتن لبای سینان تا آمدن پیشوایمان او را آماده کنم. خوب شده است سینان. شما چیکار میکنید؟ درباره کدام پیشوا گپ میزنید؟ من نمیفهمم. برای چی میترسی؟ پری پرنده خوشبختی به بالایت افتیده است. زنی آدمی بزرگترین، زنی پیشوایمان میشوی. تو عالی همه شوی. خدایا به من کمک کن. یعنی با دو دستی ادب دختر رو با آنها بخشیده آمدید. آفرین به شما آفرین. ای رئیس خیلی چی کار میکردیم؟ هممون میمردیم. این دکتر با یک سلاحدار باور کرده دیلار رو در آنجا میماند. شما باشید همین خیل نگاه کرده میشینید. تو چی ها میگویی رئیس؟ مگر این کار رو بازی خیال کردی؟ گوش کن زلال، من نمیدونم تو چی ها میگویی، اما خودت فکر کن سینان با دیلا چی کار میکند؟
خدایا توبه. فکر کنید. چیکار میکنیم یلمز؟ همینطور انتظار میشویم. نمیدانم فهد. هرگاهی که در دستی آنها بودن لیلا به یادم میرسد دیوانه میشوم. اون دختری در قرارگاه بالا بوده رو به قتل رساندم. با او دست نرساندم. دختر رو باشم با بهانه آنکه در حالی نکنت کشتم. این چی غوغاست؟ پیشوایمون تشریف آوردن. نخواد. امروز در اینجا میموندن. بوشش کن تفتیش میکردن. صف کشید. خوب شد. دقت. به این طرف. با فکرم پیشوا اومد. همین مسئله حل شود زودتر از پس کارهای خودمان میشویم. این چه احوال است؟ خارزار شدیم. چقدر در اینجا ماندنمان هنوز عمیق نیست. باید قرارگاهی نوی یابیم، اما این قماندان ها در این باره چیزی نمیگویند. دقت. این باتون قماندان نیست مگر؟ او در اینجا چه کار میکند؟ آخر او برادری پیشوایمان است، با اکش آمده است. ماده ترکنده. خوش آمدید باتن قماندان، خوش آمدید. خوش باشید. خوش آمدید قماندان. تشکر آیتین. باتن قماندان، یگون واقعه شده است آخر شما به یگان سبب به این جاها نمی آید؟ نه، با یگان جا نرفتم. تو در اینجا چی کار میکنی؟ چرا در قرارگاهت نیستی؟ به ما هجوم کردن، همه امان رو تار و مار کردن، برای همین در اینجاییم. در آخر قرارگاهت را هم از دست دادی ها؟ کنی ببینیم کاری تو چی نتیجه میدهد. خیر مایلش، من باید یلدوز را یابم. او در کجاست؟ انا اکنون مردیم. برای یلدوز او ما را میکشد. برای چی؟ مگر یلدوز مشوقش میشود؟ نه، بلکه او به یلدوز عاشق است. کایها به یلدوز خانه‌دار میشد، اما یلدوز او را رد کرد. سنان لبای قماندان، گوش میکنم. پیشوایمان خوراکشان را خوردن، او را آماده خوب شده است قماندان، خوب شده. تمام. ایتن اینجا بیا. لبای سنان. کنی زودتر او را بیار. بیا رفتیم. پیشوایمان آمده است. تو را آماده کردن لازم. او را انتظار کردن خوب نیست. نه، نمیخواهم. نه، خواطر نشو. هیچ جایی ترسیدن نیست. من هم از این امتحان گذشتم. این اصلا یک نمود عبادت است. به نزد پیشوایمان راهبرمان میروی دختر، میفهمی؟ او تو را آلیه ایمان میکند. از این شرف بزرگ هست مگر؟ همه چیز را به پیش پایت میریزد. دست نارسی همگان میشوی. کنی راهگر. چی ترسیدی؟ ایتن کنی او را برده آماده کنید. سینان، لبه باتن قماندان. تو در کجاست؟ یلدوز را اسیر گرفته بردند. تو چی ها میگویی ابله؟ چی طور بردند؟ او را به کجا بردند؟ استید به غضب نباید، کمی آرام شوید. جایشان را میدانم. دختری آبی کلان با محافظان دهه او را گرفته بردند. خداوندا دخترکم در پناهت نگاه دار. خداوندا تو بزرگی. خداوندا دخترکم در پناهت نگاه دار. خدایا اما کمک
التجا میکنم خدا جان. خوش خبر خاله جان، دخترتان را نجات دادید. مادر جان، خدا دعای ما رو قبول کرد، صحت شدید. احوالشان چه خیلی است پسرم؟ خوب است مادر، هر دویشون هم خوب. شکر خدا. گوش کن برادر، مادامی که جای قرارگاهشان را دانید چرا ایستاده اید؟ دکتر به شما چی لازم؟ به این معلوم است، فکری او در دیگر جا است. برای او زنده یا مرده بودن دیلا فرق ندارد. چرا اینطور میگوید رئیس؟ برای خودتان او را سردار انتخاب کردید، اما او باشد در درون با سلاحدار مشغول است. دیلایی بیچاره باشد در دست آن ظالم هاست، چی میداند با او چی میشود؟ بس کنید رئیس. خیلی میلش قبل نمیزنم باش دیلا قبل الدا همراه مراد به دهه قرازی رفته. رئیس ده آقای ریف را یابه، داماد دخترش رو ببینه. بچه‌ش آقای طاهر رفتیم. طاهر، آخر دیلا در دست سینان است و تو باشی آدمانت را برای یک سلاحدار میفرستی. یلماز بس کن، حاضر کاری کردن نمیتوانیم. اول کمی به خود بیاییم، بعدا یک جا نشسته فکر میکنیم که چیکار باید کرد. گوش کن طاهر، اگر دیلا برای تو ذره قدر نداشته باشد، برای ما قدر دارد. ما با یلماز نقشه کشیدیم طاهر. دیلا رو با دختری در درون بوده عوض میکنیم. دختری در درون بوده سلاحدار هم باشد انسان است. او را با این احوال فرستادن برابری با مرگ فرستادن است. غیر از این ما نمیدونیم که او برفتن راضی هست یا نه. دیلا در دست آن نامرد هاست، میفهمی طاهر؟ گوش کن یلماز، دیلا برای من هم مثل خواهرم است، اما این طور رفتار کردن نمیتوانه. پس مرا به حالم گذار، مانع نشو، من خودم یگان راهی رها کردن دیلا را مییابم. یلماز فواد، با یلماز فهمم باز یگان بی عقلی نکنم. من هم با یلماز هم فکرم. راگرد تو را میشویند. باید به پیشوایمان سزاوار شوی. همین که تو را تازه و آراسته کردند به نزد پیشوایمان میرویم. التماس مرا رها کنید. حاجت به ضیق شدن و گریه کردن نیست. تو میدونی در اینجا برای این شرف را به دست آوردن چند دختر حاضر است جانش را دهند. حالا باشد با آدابانه شستشوی کرده با راحت باش. کنی زودتر، پیشوایمان طاقت انتظار شدن را ندارد. طاهر، یلماز در کجایی؟ زنهای دلگیر کننده را به سرودهای نو عوض نمایید. یار در لبی با قسنگ میزنم، سویش که نگاه کنم چشمنگ بیا تو بستوی خونم، در دل ما نرما نمانم. این گذر خریزا قایدن پیدا بولدیم، اوزم bilmay kaldım, canımga can tut. Çay can خوش غریب افتادم. دلی من خمار دلی من بیا تو خود نیستی. گم کرده راهم من در عذابم. هیچی تقدیر است خدایا نمیخوام. خدایا رنگی ما به قدر پاست کنه، رنگی ما خدامو تا همینو کست کنه. пайрохаи такдир. فیلم سال 2012 در مرکز پرودیوسری سیما پروداکشن از ترکی به تاجیکی ترجمه شد.